بزرگترین غمی که هر آدمی میتونه تجربه کنه از دست دادن عزیزان و خانوادشه. حالا فکر کن همه عزیزانت رو توی یک شب از دست بدی، اونم توی شب هالووین. قبل از شروع ویدیو اگر اولین بار من رو میبینی این ویدیو رو از همین پایین اول لایک کن، سابسکرایب کن و اون زنگوله رو روشن کن تا سری بعدی که ویدیو گذاشتم اولین نفر باشی که میبینی. بریم به آمریکا، ایالت اوهایو، شهر تولیدو، سال 2010. بیل لیسکی 52 ساله یک سرباز نیرو هواییه که بازنشست شده، یک ازدواج ناموفق داشته و الان مجرده. بیل از ازدواج قبلیش یک پسر به اسم ویلیام داشت. بیل اسم پسرش رو ویلیام جونیور گذاشته بود و به صورت مخفف بیجی صداش میکردن. مخفف بیل جونیور. از اینجای پرونده ما پدر خانواده رو ویلیام بیل رو بیل صدا میکنیم و ویلیام جونیور رو بیجی. بیجی متولد 24 نوامبر 1986 در واقع به تاریخ ایرانی میشه 3 آذر 1365 و در واقع الان 24 سالشه. بیجی از بچگی پسر تندخو پرخاشگر بود و خانواده‌اش فکر میکردن که این پرخاشگری ها، این تندخو بودنش به خاطر سنشه و به مرور زمان اصلاح میشه. خانواده‌اش خیلی نگران پرخاشگری هاش نبودن، چون معتقد بودن هر چی زمان بگذره این اخلاق بد و این پرخاشگری ها کم میشه و به مرور از بین میره. اما هر چی زمان میگذشت این پرخاشگری ها بیشتر میشد که کمتر نمیشد. دیگه از کنترل خارج شده بود و توی مدرسه با همکلاسی‌هاش، معلم‌هاش درگیر میشد. هر روز دعوا را مینداخت، برای یکی قلدری میکرد یا کتک میخورد یا یکی رو میزد. به خاطر همین همیشه با یکی یا گلاویز میشد یا کتک کاری میکرد و همیشه مدرسه پدرش رو میخواستن. بیجی به این درگیری ها توی مدرسه اکتفا نمیکرد. توی خیابون با مردم رهگذر یا توی فروشگاه ها با هر کسی که در حال خرید کردن بود ممکن بود یه جرقه بزنه و مغزش رد بده و یه دعوایی درست کنه و مردم رو تو خیابون هم کتک میزد. درگیر شدنش توی خیابون با مردم عادی باعث شده بود که اون افراد ازش شکایت کنن و پای بیجی به ایستگاه پلیس باز بشه. مدرسه هم ترجیح میداد به جای اینکه هر سری اولیای این پسر رو بخواد، کلا بیجی رو از مدرسه اخراج کنه. و هر سری پدرش مثل یه فرشته مهربون میومد مدرسه و نجاتش میداد. اما توی درگیریش با آخرین کسی که توی خیابون کتکش زده بود، پدرش هیچ کاری نتونست براش بکنه و فرستادنش کانون اصلاح و تربیت تا تغییر کنه. سال 2001 وقتی بیجی 15 سالش بوده، بیل پدرش با یه خانومی به اسم سوزان آشنا میشه. بیل از تنهایی خیلی اذیت میشد و الان از جداییش از همسر اولش حدوداً 6 سال میگذشت و تمام این سالها مجرد بود و دوست داشت یه خانواده جدید تشکیل بده و سر و سامونی به زندگیش بده. سوزان 47 سالش بود. توی یک شرکت مشغول به کار بود. اون هم یک ازدواج ناموفق داشت و از اون ازدواج 2 پسر داشت. دوین 16 ساله و دریک 18 ساله. میشه گفت سوزان مادر دلسوزی بود و به شدت روی نظم و تربیت بچه‌هاش حساس بود. حتی روز یکشنبه ها بچه ها رو میفرستاد کلیسا تا روی عقایدشون بیشتر کار بشه. بیجی وقتی متوجه میشه که پدرش با یک خانوم آشنا شده خیلی استقبال نمیکنه و از این موضوع اصلا خوشحال نبوده. اما بیل بهش خبر میده که رابطش با سوزان به جاهای خوبی داره میرسه و امکان اینکه بخوان تصمیم بگیرن با هم ازدواج کنن خیلی زیاده. بیجی به شدت ناراحته، عصبانیه، چون فکر میکرد اگر فرد دیگه‌ای وارد زندگی پدرش بشه پدرش رو ازش میگیره و پدرش نمیتونه مثل قبل براش وقت بذاره و با هم اوقات خوشی رو بگذرونن. به هیچ عنوان دلش نمیخواست پدرش دوباره ازدواج کنه، چون احساس میکرد پدرش داره بهش توهین میکنه و یه جورایی داره نادیدش میگیره و مجبور محبت پدرش رو با یک زن تازه وارد که 2 بچه داره تقسیم کنه. کاملا مطمئن بود که با ازدواج کردن پدرش دیگه قرار نیست مثل قبل با پدرش به شکار بره، به ماهیگیری بره و اصلا وقتی نمیمونه برای پدرش که بخواد با تک پسرش بگذرونه و قراره همه توجهش رو خرج سوزان و 2 پسراش کنه. برای همین از سوزان متنفر بود.
و کاملا با این ازدواج مخالف بود. برخلاف تصورش پدرش با سوزان ازدواج میکنه و مجبور میشه بیجی هم این ازدواج رو بپذیره، اما همچنان سر موضع خودش بود. از روز اولی که سوزان و 2 پسرهاش تصمیم میگیرن بیان با بیل و بیجی زیر یک سقف تو یک خونه زندگی کنن، درگیری ها شروع میشه. بیجی هر روز سر کوچکترین چیزا با سوزان و برادر ناتنی‌هاش یه درگیری و دعوای جدید راه مینداخت و همش توی تنش و دعوا بودن. از اونجایی که سوزان همیشه توی زندگی خودش نقش یک مادر دلسوز رو ایفا کرده بود، کاملا طبیعی بود که توی خونه جدیدش با خانواده جدیدش دلش بخواد یه سری قوانین جدید وضع کنه و از همه بخواد که اون قوانینش رو رعایت کنن. قبل از ساعت 7 باید همتون خونه باشید. بیرون خوابیدن، خونه دوست موندن، اونم شب کلن کنسله. ساعت 8 شب باید همتون دور یک میز جمع شید و همه خانواده با هم شام بخوریم و ساعت 9:30 همگی باید توی اتاق خوابتون در حال حاضر شدن برای خواب باشید که روز بعدش همگی سر حال بیدار شیم که بتونین به مدرسه‌تون، ما به سر کارمون راحت برسیم. بیجی به صورت عادی شخصیت قانون مداری نداشت. قبل از اومدن سوزان به هیچ قانونی پایبند نبود. الان احساس میکرد نامادریش داره با وضع کردن این قانونها بهش میفهمونه که الان رئیس این خونه منم و تو باید مطیع من باشی. نه تنها قانونای سوزان رو جدی نمیگرفت، بلکه کاملا زیر پاش هم میذاشت. یا دیر میومد خونه یا اصلا نمیومد خونه. اگرم میومد خونه سر یک میز با اینا نمیشست غذا بخوره. بشقاب غذاشو ورم داشت یا میرفت تو آشپزخونه میخورد یا جلوی تلویزیون. از همه مهمتر این بود که از غذاهای سوزان مدام ایراد میگرفت و تا ساعت 12 شب جلوی تلویزیون میشست و نمیخوابید. الان 3 ساله که از رابطه بیل و سوزان داره میگذره. همچنان همه خانواده توی اون خونه زندگی میکنن، اما مشکلاتی که بیجی با سوزان داشت حل نشده، بدتر هم شده. یه روز با سوزان سر مشروب خوردن توی خونه جلوی بچه‌های سوزان دعوای بدی میکنه و این بحث انقدر جدی میشه که بیجی عصبی میشه و به سمت سوزان حمله میکنه. با مشت محکم به قفسه سینه سوزان میزنه، هلش میده و اون رو روی زمین میندازه. در حالت طبیعی هر کسی وقتی مورد حمله قرار میگیره باید بره از اون فردی که بهش حمله کرده شکایت کنه. اما سوزان از اونجایی که احترام خیلی زیادی برای بیل و زندگی مشترکشون قائل بود، رو حساب این که بیجی پسر بیله این احترام رو حفظ کرد و از شکایت کردن صرف نظر کرد. عقیدش این بوده که اونها یک خانوادن، مثل پسرهای خودش میمونه و شکایت کردن از پسر خودت کار درستی نیست. همین باعث میشه 2 ماه بعد بیجی و سوزان سر مشروب خوردن و این بار سر مواد زدن جلوی برادر ناتنی‌های بیجی با هم یه دعوای شدید بکنن و وقتی این بار بیجی عصبانی میشه از اعتراضهای سوزان، لیوان مشروبی که توی دستش بوده رو محکم چندین بار به سر سوزان میکوبه. شدت ضربه هایی که با لیوان به سر سوزان زده بود انقدر زیاد بود که بعد از خوردن آخرین ضربه به سر سوزان از حال میفته کف آشپزخونه. اما این بار سوزان بیخیال نمیشه و از بیجی شکایت میکنه، چون احساس میکرد جون خودش و 2 پسراش توی این خونه داره به خطر میفته فقط به خاطر حضور بیجی. بعد از شکایت دادگاه براش تشکیل میشه و قاضی اون دادگاه ازش میخواد که به یک پزشک مراجعه کنه و برگه سلامت پزشکی براش بیاره. اما بعد از مراجعه به پزشک متوجه میشن بیجی سال هاست که دچار بیماری اسکیزوفرنیه و تمام این سالها کنترل اعمالش دست خودش نبوده به خاطر بیماری که بهش دچار بوده و هیچ کس حتی خودش ازش خبر نداشته. برای همین دادگاه به جای اینکه حکم سنگینی بهش بده، محکومش میکنه به چندین ساعت کار اجباری توی فضای عمومی. بعد میفرستنش بیمارستان اعصاب و روان تا بستری شه و بیماریش رو درمان کنه. اما بیجی به محیط بیمارستان هم رحم نمیکنه. پرسنل و کادر درمان رو میزده و بهشون پرخاش میکرده و در نهایت بعد از 2 ماه مرخص میشه و برمیگرده خونه. با برگشتنش توی خونه دوباره پرخاشگری‌هاش برمیگرده و محیط خونه رو دوباره متشنج میکنه. شدت کینه و نفرت بیجی نسبت به سوزان به حدی رسیده بود که یه روز صبح وقتی از خواب بیدار میشه
متوجه میشه سوزان توی حمامه و داره حمام میکنه. بدون معطلی وارد حمام میشه و سوزان رو میگیره به باد کتک. هر چی مشت و لگد بوده نثار این بدبخت میکنه. سوزان از دست این بچه جونش به لبش رسیده. این بار نه تنها آسیب جسمی داشته بلکه از نظر روحی هم آسیب دیده و دچار فروپاشی روانی شده. وقتی بیل برمیگرده خونه متوجه میشه همسرش آسیب جسمی شدیدی دیده. به غیر از این از نظر روحی خیلی اوضاعش خرابه و تصمیم میگیره پسرش بیجی رو توی بیمارستان اعصاب و روان بستری کنه برای بار دوم، چون دیگه واقعا از کنترل خارج شده بود. میشه گفت یه جورایی خجالت زده بود جلوی همسرش چون نمیتونست پسرش رو کنترل کنه. پزشکای بیمارستان بعد از گزارشی که از خانواده این پسر دریافت میکنن متوجه میشن مشکل بیجی انقدر حاد شده که حالا باید مهمونشون باشه. تشخیص پزشکا این بود که این فرد بیماریش انقدر عود کرده که هم میتونه به خودش صدمه بزنه هم به اطرافیانش و الان یک فرد خطرناک برای جامعه. عاطفه پدری بیل رو خیلی دوست دارم چون با اینکه سالها نمیدونست پسرش درگیر یک بیماری روانیه همیشه حمایتش کرد، بهش پرخاش نکرد و از روزی که متوجه شد این پسر یک مشکل روانی داره برای درمانش هر کاری کرد. آخرین کاری که کرد این بود که یک مبلغ فوق‌العاده زیادی رو قرض کرد تا بتونه پسرش رو از بیمارستان اعصاب و روان بیاره بیرون و توی یک بیمارستان اعصاب و روان خصوصی بستری کنه تا این پسر بتونه آزادانه هر وقت که دلش میخواد از این بیمارستان خصوصی بیاد بیرون، بره خونهشون، دوباره برگرده بیمارستان برای اینکه بتونه پروسه درمانش رو کامل کنه. تفاوت بیمارستان و این کلینیک خصوصی توی این بود که توی بیمارستان اجازه نمیدادن بیمارهاشون تا زمانی که پروسه درمان رو طی نکردن از بیمارستان خارج شن. عملاً هر کسی اونجا بستری میشد زندانی بود. اما از اونجایی که بیل دوست داشت این پسر توی کانون خانواده باشه، توی رفت آمد باشه، دلتنگش میشد و دوست نداشت از خانواده دور بیفته، یه وقت احساس کنه که خانواده نمیخوانش یا کنار گذاشتنش، رفت این پول رو قرض کرد تا بتونه توی کلینیک خصوصی بستریش کنه که این پسر آزادانه هر وقت که دلش میخواد بیاد خونه و دوباره برگرده بره درمانش رو انجام بده. اما کلینیک های خصوصی موقعی که فرد میخواست از بیمارستان خارج شه ازش یک تعهد میگرفتن، باید اون برگه رو پر میکرد و امضا میکرد و تعهد میداد که بعد از اینکه خانوادم رو دیدم در این تاریخ و این روز دوباره برمیگردم بیمارستان برای اینکه بتونم درمانم رو کامل کنم. اگرم بر نمیگشت با خانواده تماس میگرفتن و جویا میشدن که این فرد قصد داره برگرده یا نه. اگر شما رضایت دارید که بچه‌تون برگرده بیمارستان و خودش داره امتناع میکنه، ما میایم دنبالش، برش میداریم میبریم. جالبه که بیجی توی این کلینیک خصوصی هم از خوردن داروهاش امتناع میکرده. جلوی پرسنل بیمارستان وانمود میکرده که قرصهاشو خورده، اما به محض اینکه از اتاقش بیرون میرفتن قرصها رو در می آورد و مینداخته دور. هیچ کس از این موضوع خبر نداشت و برای همه عجیب بود که پروسه درمان این پسر به جای اینکه پیشرفت کنه داره پسرفت میکنه با وجود این همه قرص سنگینی که براش تجویز شده. روزهایی هم که بیجی میرفت به خانواده سر بزنه میرفت سمت الکل و مواد و الان تبدیل شده بود به یک آدمی که معتاد اعتیاد به الکل داره و از طرفی مشکل روانی حاد هم داره. برگشتنش به خونه کمکی به بهتر شدن حالش که نکرد، جو خونه، اون آرامشی که توی خونه حاکم بود رو از سوزان و بچه‌هاش هم گرفته بود. این بار بیل ناچار میشه برای اینکه آرامش رو دوباره به خونه برگردونه، دست بیجی رو بگیره، ببرتش توی کلبه جنگلی که توی جنگل داشته، چند روزی رو اونجا با هم وقت بگذرونن. شکار میکردن با اسلحه، ماهیگیری میکردن، پیاده روی میکردن، ولی خب این آرامش نسبی که برای خانواده‌اش و بیجی فراهم کرده بود کاملا مقطعی بود. بیل یه دوست صمیمی به اسم مارک داشت و خیلی پیش می اومد که با هم دیگه میشستن، صحبت میکردن، درد و دل میکردن، از زندگیاشون به هم دیگه میگفتن. توی این درد و دل کردن ها یک بار بیل به مارک گفته بود پسرم بیجی به غیر از این که روی سوزان و 2 پسرهاش دست بلند کرده، بهشون حمله کرده و اونا رو کتک زده، یک بار هم به من حمله کرده و منو کتک زده. مارک با شنیدن این اتفاق دلخراش به بیل میگه حواست به پسرت باشه،
باید پسرت رو از خانوادت دور کنی چون برای خانوادت فوق‌العاده خطرناکه. با این حجم از مشکلاتی که پسرت داره یه روز به تو و خانوادت آسیب جدی میزنه. بیل به هیچ عنوان نمیخواست از پسرش دست بکشه یا این رو باور کنه که ممکنه یه روز پسرش به خودش و خانوادش آسیب بزنه. برای همین به مارک گفت بیجی پسر خیلی خوبیه، در حالت عادی با هیچ کس کاری نداره مگر اینکه یه نفر واقعا اذیتش کنه یا عصبانیش کنه. فقط وقتی که ناراحت میشه این کارو ازش سر میزنه. فقط زمانی که ناراحته این کارو ازش سر میزنه. در حالت عادی خیلی پسر خوبیه. مارک بهش میگه اگر انقدر پسر خوبیه چرا وقتی سوزان توی حمام بود بی دلیل بدون اینکه اتفاقی بینشون بیفته رفت اون بنده خدا رو کتک زد. اما بیل همچنان زیر بار نمیرفت و این حرفا اصلا روش تأثیری نداشت. روز 31 اکتبر سال 2010 شب هالووین، دون پسر کوچیک سوزان، روز 31 اکتبر سال 2010 شب هالووین، دون کوچکترین پسر سوزان رفته بود خونه پدر بیولوژیکیش تا شب هالووین رو کنار پدر خودش یعنی شوهر سابق سوزان بگذرونه. و روز بعدش ساعت 9:30 صبح برمیگرده خونه پیش مادرش و اعضای خانواده. به محض ورودش به خونه از ساکت بودن فضای خونه تعجب میکنه چون سابقه نداشته خونه توی این ساعت از روز انقدر خلوت باشه. سوزان و بیل عادت داشتن هر روز صبح ساعت 7 صبح بیدار میشدن، صبحانه میخوردن و بعد میرفتن محل کارشون. با خودش فکر میکنه شاید دلشون خواسته امروز یکم بیشتر بخوابن و از اونجایی که اون روز توی کلیسا قرار بود یک مراسم برگزار بشه میره طبقه بالا توی اتاق خودش لباسهاشو عوض میکنه تا بره کلیسا که به اون مراسم برسه. از اونجایی که اتاق این پسر توی طبقه دوم بوده بعد از اینکه از اتاقش بیرون میاد میره به سمت پله ها تا پله ها رو بره پایین و از در خارج شه. اما وسط پله ها بیجی جلوی راهش سبز میشه و ازش سوالای عجیب غریب میپرسه. کجا میری؟ با کی میری؟ الان بری که برمیگردی؟ این رفتارای بیجی خیلی عجیب غریب بود به خاطر اینکه از روزی که سوزان و بچه‌ها اومده بودن توی این خونه تا همه با هم زندگی کنن سابقه نداشته که بیجی بشینه کنار این دوتا بچه و با همدیگه معاشرت کنن یه حرف معمولی بزنن. بعد الان داره ازش میپرسه کجا میری؟ کی میری؟ با کی میری؟ حرف میزدن اما همه این حرفها در قالب بحث و دعوا و درگیری بود و هیچ وقت نشده بود بیجی نگران رفت و آمد برادر ناتنی‌هاش شه. خلاصه جوابش رو میده و بعد از خونه خارج میشه و بعد از اینکه کارش توی کلیسا تموم میشه ساعت 2 ظهر برمیگرده خونه. اما به محض اینکه در خونه رو دوباره باز میکنه و وارد خونه میشه متوجه میشه فضای خونه همچنان مثل صبح، سکوت مطلقه، هیچ رفت آمدی توی خونه نیست، هیچ اثری از سوزان و بیل توی خونه نبود. برای همین کنجکاو میشه، پله ها رو دوباره میره بالا، میره به سمت اتاق سوزان و بیل. بعد از اینکه در رو باز میکنه و وارد اتاق میشه مادرش سوزان رو روی تخت میبینه که دراز کشیده به صورتی که پاهاش از تخت آویزونه به سمت زمین و کنارش بیل دراز کشیده. اما وقتی نزدیک این دو نفر میشه متوجه میشه بالشت هر دو نفر غرق خونه. با خودش فکر میکنه شاید این یک شوخی هالووینی ترسناکه که خانواده دارن سر کارش میذارن. اما یکم بعد متوجه میشه این یک شوخی تلخ نیست، این یک فاجعه وحشتناکه. همونجا متوجه میشه که هر دو به قتل رسیدن و از شدت ترس شروع میکنه به جیغ زدن و فریاد زدن. بدون معطلی پله ها رو میگیره میاد پایین، از خونه خارج میشه بدون اینکه به این فکر کنه که دریک برادرش تو چه وضعیتیه، سالمه، خونه است، اصلا کجاست. بعد از خروجش از خونه فوراً با خالش لوری تماس میگیره. لوری هم با پلیس و اورژانس تماس میگیره و خودش رو به سرعت به محل میرسونه. بعد از رسیدن پلیس به صحنه جرم به محض ورودشون به خونه متوجه میشن که هر دو نفر به واسطه اسلحه از دنیا رفتن و به قتل رسیدن. پلیس کل خونه رو بررسی میکنه و پیگیر دریک میشه. به سمت اتاقش میرن و بعد از اینکه کلی صداش میزنن و جواب نمیگیرن متوجه میشن در اتاقش قفل شده و بعد از کلی تلاش در رو میشکنن
و وارد اتاقش میشن. به محض ورودشون به اتاق دریک با صحنه وحشتناکی روبرو میشن. دریک روی زمین افتاده و محتویات جمجمه سرش روی زمین پاچیده. جمجمه سرش به واسطه یک چکش متلاشی شده و اون چکش خونی الان کنار جسدشه. طبق گزارش پزشک قانونی، سوزان به واسطه 3 گلوله، یکی به سرش و 2 تا به قفسه سینش کشته شده. همچنین بیل به واسطه 1 گلوله توی سرش به قتل رسیده و دریک هم به واسطه اون چکشی که مغزش رو متلاشی کرده اول ضربه مغزی شده و بعد به خاطر حجم زیاد خونی که از دست داده فوت شده. پلیس الان یک پرونده و 3 مقتول داره. عضو پنجم این خانواده مشخص نیست کجاست و ماشین خانواده دیگه توی پارکینگ خونه نیست. هر جا رفته ماشین رو با خودش برده. برای همین پلیس نمیتونه با این عضو پنجم خانواده یعنی بیجی مصاحبه کنه و ازش بپرسه توی اون ساعتی که این اتفاق رخ داد کجا بوده و چی کار میکرده. آیا شاهدی داره که توی صحنه جرم نبوده؟ شک پلیس نسبت به بیجی خیلی زیاد بود، اما قبل از اینکه پلیس بخواد تحقیقات کلیش رو شروع کنه، لوری خواهر سوزان میره سراغ پلیس تا حرفای مهمی رو بهشون بگه. لوری به پلیس میگه من قاتل رو میشناسم. قاتل پسر بیله. اون با خواهر من مشکلات زیادی داشت. خواهرم رو کتک میزد، بچه‌های خواهرم رو و حتی پدر خودش رو چندین بار مورد آزار و اذیت فیزیکی قرار داده بود. و از اونجایی که نسبت به خواهر من تنفر زیادی داشت، من شک ندارم که این کار بیجیه. پلیس که داشت شکش به یقین تبدیل میشد، مدارک صحنه جرم رو میفرسته آزمایشگاه. الان پلیس اثر انگشت قاتل رو که روی اون چکش بوده داره و الان دنبال اینن که بیجی رو پیدا کنن، باهاش مصاحبه کنن، ازش اثر انگشت بگیرن که یه وقت خدایی نکرده با اون اثر انگشت تطابق نداشته باشه، بعد میتونن راحت ولش کنن بره. اما اگر تطابق داشته باشه یعنی عضو پنجم خانواده بیجی قاتل این خانواده است. پلیس تحقیقات محلیش رو شروع میکنه، میره سراغ همسایه‌ها و با همشون صحبت میکنه. اکثر همسایه‌ها به پلیس میگن ساعت 6:30 صبح اون روز صدای شلیک گلوله شنیدن. اما برای اون منطقه یه مقدار عادیه شنیدن صدای شلیک گلوله، به خاطر اینکه اون منطقه یک منطقه شکاریه. خیلی از مردم به اون منطقه میان برای اینکه با اسلحه شکار کنن. همیشه گفت به این موضوع نمیشه استناد کرد، چون این مردم روزانه چندین بار صدای شلیک میشنون. همسایه‌ها یک چیز دیگه هم به پلیس میگن و اون این بوده که یکی از همسایه‌ها یه مهمونی برگزار کرده بوده به خاطر شب هالووین و توی اون مهمونی خانواده لیسکه یعنی بیل، سوزان و بیجی هم حضور داشتن و اون شب به شدت مست بودن. از اونجایی که اون شب بیجی خیلی مست بوده، سوزان و بیل بهش پیشنهاد میدن که شب رو توی خونه خودشون بگذرونه و نره. قبول میکنه با سوزان و بیل اون شب بره خونهشون و شب رو کنار اونها بگذرونه. این ادعاییه که همسایه‌ها کردن و حتی برای همسایه‌هام عجیبه که این پسر با وجود مستی اون شب رفته خونه پدرش بخوابه. همه این صحبت‌ها مدرکی بر این که بیجی اون شب توی اون خونه حضور داشته و قطعاً میدونه اونجا چه اتفاقی افتاده. به غیر از این، همسایه‌ها آدرس اون کلبه جنگلی که بیل توی جنگل داشته رو به پلیس میدن تا پلیس تحقیقاتش رو کامل کنه. شاید توی اون کلبه بتونه مدرک جدیدی پیدا کنه. اما به محض اینکه پلیس نزدیک اون کلبه جنگلی میشه، با صحنه عجیبی روبرو میشه. بیجی در حالی که توی تراس کلبه روی یک صندلی نشسته و یک سیگار گوشه لبشه، در حالی که پاهاش رو به نرده روبرویش تکیه داده، داره به نزدیک شدن پلیس به خودش نگاه میکنه و هیچ اثری از استرس، اضطراب توی صورتش نیست. بدون هیچ مقاومتی بیجی دستگیر میشه و به اداره پلیس منتقل میشه. از میزان خونسردی این آدم نسبت به از دست دادن عزیزاش اگر بخوام بهتون بگم، پلیس با چک کردن دوربین‌های مداربسته اطراف خانواده لیسکه متوجه میشه ساعت 7 صبح اون روز این پسر از خونه خارج شده و بعد با چک کردن دوربین‌های اطراف خونه متوجه میشن رفته سمت یک رستوران و برای صبحانه پنکیک و شکلات با میوه سفارش داده. بعد از اینکه صبحانه‌شو خورده، رفته توی شهر یک دوری زده و موقع ناهار دوباره رفته سمت یک رستوران جدید و اونجا ساندویچ مرغ سفارش داده و از ساندویچش لذت برده. توی تمام این تصاویر هیچ
اثری از اضطراب، استرس یا نگرانی، غم، غصه هیچ چیزی نمیتونیم ببینیم. بیجی خیلی با ایستگاه پلیس ناآشنا نبوده. به واسطه شکایت‌هایی که مدام ازش میشده توی مسیر ایستگاه پلیس و خونه در رفت آمد بوده و خیلی از پرسنل ایستگاه پلیس رو میشناخته. تنها واکنش بدی که از خودش توی ایستگاه پلیس نشون میده این بوده که موقعی که کمکش میکردن لباسش رو عوض کنه تا بتونن ازش بازجویی کنن عصبی میشه و یه لحظه میره روی مخش و یه مشت محکم تو صورت یکی از افراد پلیس میزنه. توی بازجویی اولیه ادعا میکنه که از هیچ چیزی خبر نداره، بیگناه، کاری نکرده و میگه شما دنبال آدم اشتباه اومدید، من کاری نکردم. اما تمام شواهدی که توی صحنه جرم بوده بر علیه این پسر بوده، چون اثر انگشتی که روی اون چکش پیدا شده بود الان با نمونه اثر انگشت این پسر کاملا تطابق داره. از اونجایی که زیر بار جرمش نمیرفته، پلیس تصمیم میگیره به مدت 2 ماه توی بازداشت نگهش داره تا دادگاهش برگزار شه. توی دادگاهش وکیلش ادعا میکنه که موکل من بیماری روانی حاد داره و اگرم 1% قتلی انجام داده باشه توی این شرایط روحی قطعا کنترلش دست خودش نبوده و به اختیار این کار رو نکرده، چون اصلا متوجه فرق خوب از بد نمیشه، یعنی مرز این دوتا رو نمیتونه تشخیص بده. به خاطر ادعایی که وکیل بیجی کرده بود، قاضی دستور میده به مدت 1 ماه بیجی تحت نظر و بررسی پزشک قرار بگیره تا این حرف وکیل به دادگاه ثابت شه که این آیا بیماره یا نه. بعد از 1 ماه تیم پزشکی اعلام میکنن بیماری بیجی انقدر حاد نیست که متوجه رفتار و اعمالش نباشه و این بیماری نمیتونه قتل‌هایی که مرتکب شده رو توجیه کنه. در واقع لحظه‌ای که داشته مرتکب این جرم میشده کاملا به اعمالش آگاهی داشته، فرق خوب از بد رو کامل تشخیص میداده. و یه نکته تاریکی که تا اینجای پرونده بهش اشاره نکردم این بود که توی گزارش پزشک قانونی اومده که به جسد سوزان تجاوز شده. تیم پزشکی این رو هم بررسی کردن برای اینکه یک سری از قاتل‌های سریالی یک بیماری دارن به اسم نکروفیلیا. در واقع این بیماری جوریه که اون فرد قاتل خیلی تمایل داره که با یک جسد رابطه جنسی برقرار کنه. اما توی این کیس بیجی شامل نکروفیلیا نمیشه و این بیماری رو نداره. در واقع اون تجاوزی که صورت گرفته کاملا بر اساس نفرت و کینه‌ای بوده که نسبت به این زن داشته نفرتش رو خالی می‌کرده، اما به شکل کاملا اشتباه. از اونجایی که از حکم نهایی قاضی میترسید که بهش یه حکم سنگین بده، تصمیم میگیره که اعتراف کنه و اظهار پشیمونی میکنه و گریه میکنه و توی دادگاه میگه اون لحظه این من نبودم که مرتکب این قتل ها شدم. شیطان در من رخنه کرده بود و اون به من فرمان میداد. من کاری نکردم. در واقع ادعا میکرد که شیطان تسخیرش کرده و همه این قتل ها به واسطه شیطان صورت گرفته. نبیجی. دادگاه بهش حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط میده. دردناکترین جای پرونده برای من شخصیت بیل بود که توی هر شرایطی هوای پسرش رو داشت و همش داشت بهش عشق و توجه میداد، اما متاسفانه این پسر اینقدر سنگدل بود که یه گلوله خرج پدرش کرد. این پرونده هالووینی رو تقدیم میکنم به همه اون کسایی که مثل من عاشق حال و هوای هالووینن و ترجیح میدن کل سال هالووین باشه. و ممنونتونم که اینقدر حمایت کردید، مخصوصا توی کامنت ها. با خوندن نظراتتون و محبتتون واقعا انرژی میگیرم. اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردی از همین پایین لایک کن. اگرم سابسکرایب کردی که ممنونت میشم، اون زنگوله رو بزنی تا سری بعد حتما ببینمت. ممنونم که تا اینجا کنارم موندین و مرسی.